غیرتتون رو که خوب حراج کردی. کشور تو، شناسنامه تو به چی میخوای بفروشی؟ به هر قیمتی. به قیمت بدبخت کردن این مردم؟ مگه شما ایرانی نیستید؟ به قیمت نوکری کردن خود خاک بر سرت واسه این آشغالا. لعنت ببند. لاتم لاتای قدیم، لااقل خاک و ناموس وطن ازش حرمت داشت. اقلا به قیمتش میفروختیش. من هر جهندی که باشم وطن فروش نیستم. ایرانی نیستی تو؟ گنده ترا دهنت افرازم خانه وطن. آقای ما غنبرک زدن چه کنیم با وطن فروش و تن فروش که زندگی همه رو جهنم کرده. تن فروش خودش به جهنم میره، وطن فروش وطن رو به جهنم میبره. من دارم کارامو همینجا میکنم تو آمریکا پناهنده شم، نشد هر جای دیگه، هر جا غیر ایران زندگی کنم میدونم حالم بهتر. گاهی اوقات شک میکنم که اینا ایرانی هست. تو به خودت میگی ایرانی؟ اتفاقا فارسی زبان مادری منه. پس هموطنیم. البته اگه بشه این کلمه رو راجع به ایشون به کار برد.